مسلمانی که 50 سال از عمر در اسلام گذشته، مواظب ایمانت باش، وگرنه خواننده انگلیسی که 30 سال در گناه و عیاشی و شرابخواری بوده داره توبه میکنه. مواظب ایمانت باش. 50 سال تو اسلام بودی، مواظب فرزندانت باش. تو همین مسابقات فوتبال چند تا اسم اسلامی بود. در تیم ملی فرانسه شخصی هست به اسم زین الدین زیدان. زین الدین وقتی گل زد دست به آسمان بلند کرد. خیلی از همین فوتبالیست ها که حرفه‌ای هستن پول در میارن صرف فقرا میکنن. میگن در تیم غانا یک جوان فقیری بوده که حرفه‌ای شده، ندار بوده در گذشته، با همین فقرا زندگی میکرده، الان که به جای رسیده هرچی پول در میاره بین فقرا تقسیم میکنه. کات استیفن هم مسلمان شد، خواننده مشهور بریتانی. اسمش گذاشت یوسف اسلام. من یوسف پسر اسلام هستم. در قلب لندن مدرسه زده با کل تجهیزاتش و هزینهش و حقوق مدرسینش. همین خواننده‌ای که تا دیروز عیاش بود، شرابخوار بود، زناکار بود، 1000 کار میکرد، خدا توبهش داد. مریضی سل گرفت، به درگاه خدا دعا کرد این سل رو از من دور بکن، من دور همه چی خط میکشم، به درگاه تو توبه میکنم. و خداوند نجات داد و توبه کرد. امروز یک داعی مسلمان شده. قدیما وقتی میرفتن سفرهای هند، زمانی که لنجهای بادبانی بود 6 ماه طول میکشید، دوباره به همین هی الله، یعنی هی الله قدرت میگرفتن. هی الله داور شامی 1 سان 2 سان 10 سان لنج میامد بالا، دوباره هی الله هی الله. پیامبر صلی الله علیه و وقتی مسجد درست میکرد به خاطر که تشویق بکنه و نشاط آفرین باشه و اونها رو ترغیب بکنه و خستگی رو دور بکنه و شیطان رو دور بکنه و ناامیدی، این رجز را میخواندن و همه پشت سر جواب میدادن و با نشاط کار میکردن. اینو تکرار میکرد: پروردگارا بارالها، هیچ زندگی نیست مگر زندگی آخرت، پس بیامرز و مغفرت کن انصار و مهاجرت. انصار اهل مدینه و مهاجری که از بیرون آمدن همه دست به دست هم دیگه مسجد رو کار میکردن. رسول الله هم خشت و کولش بود صلی الله علیه وسلم و همجور که خشت و کولش بود این شعر رو میخوان. اللهم، دعا بود، مناجات بود: پروردگارا هیچ زندگی نیست مگر زندگی آخرت، پس بیامرز انصار و مهاجرت. اینهایی که بسیج شدن که خانه عبادت را و خانه هدایت را و خانه تقوا را و بیت از بیوت تو را در روی زمین برای بندگان تو درست کنن و همون مسجد شده مرکز اسلام. اینجا هم میشه مرکز اسلام و دین و تبلیغ دین. مساجدتون رو آباد بکنی با حضور علما، با کلاس های مفید، با حضور خواهرها. حتی شیخ گفت که خواهرها چه گناهی کردن که زن شدن، اونها هم یه نیم طبقه میخوان که بیان در مسجد حضور داشته باشن، از پند و موعظه بشنوند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند: لا تمنعوا اماء الله مساجد الله. مانع این کنیزای خدا نشید، مانع این بندگان خدا، امای خدا نشید که اگر خواستن به نماز بیان در مسجد موعظه بشنوند، خطبه نشید که اگر خواستن به نماز بیان در مسجد موعظه بشنوند، خطبه خطیب بشنوند، درباره اخلاق و تقوا و دین بشنوند، مانعشون نشید، تشویقشون بکنید. کار تو خانه به هم نخوره، کار تو خانه انجام بده، مسجدم بیاد در غیر وقت کار خانه، تا اینکه دین و ایمان و اخلاق و عقیده و توحیدش بالا برود. دست به دست هم ان شاء الله این مسئله شما اگر همت بکنید، این 70 تا لنج من الان اعلام میکنم، کسانی که دارن 50 میلیون بدن، 50 میلیون بدن، چه اشکالی داره؟ یعنی توی این جمع یک نفر نیست که 50 میلیون تومان بده؟ هست. کسانی که کمتر دارن 30 میلیون تومان بدن، کسانی که کمتر بدن 20 میلیون تومان بدن، کسانی که کمتر 15 میلیون بدن، بده تا 10 میلیون تومان، بیا پایین تر تا 5 میلیون تومان، بیا پایین تر 1 میلیون تومان، 500,000 تومان. اون 1000 تا خواهری که میان تو مسجد تو مدرسه جمع میشن، باور بکنید اگر طلاهاشون رو بدن همین مسجد درست میشه. 50-60 میلیون پول همین طلاها جمع میشه. حالا میگه چی میشه؟ شوهرش 1 سال زنشو بدون طلا ببینه.
چه اشکالی داره؟ دوباره طلا میاد. خدا سلامتی و ایمان بده. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند اللهم لا تجعل مصیبتنا فی دیننا، خدایا مصیبت ما را در دین ما قرار مده. زلزله قشم خبرتون شد؟ کمتر از 1 دقیقه، همش 20 ثانیه شاید، زلزله 4000 و نزدیک شاید 500 خانه خراب شد. همه تو خیمه نشستن. همون کسی که تا قبل از زلزله قشم خیر میداد، زکات میداد، با اون کسی که زکات و خیر میگرفت، هر دوتا مساوی شدن، رفتن توی خیمه.